عرض سلام خدمت دوستان عزیز از کانال جاسوسی کبیر در خدمت هستیم. امروز قصد تعمیر و بازسازی یک انگشتر قدیمی داریم. لطفا ما همراه باشید. خب دوستان عزیز، امروز میخوایم یک انگشتر قدیمی رو تعمیر و بازسازی کنیم. لطفا با ما همراه باشید.
دوستان عزیز به پایان این ویدیو رسیدیم. هر گونه سوالی داشتین در پایین همین ویدیو کامنت بذارید، در اولین فرصت جواب میدم. برای باخبر شدن از ویدیوهای جدید لطفاً کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید. تا یک ویدیو دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. موفق باشید. خدا نگهدار.